این باقلوای جذابی که میبینید یه گزینه متفاوت و خوشمزه برای پذیرایی عیدتونه. خیلی گشتم تا براتون یه رسیپی بی‌نقص و خوشمزه پیدا کنم که هم راحت حاضر بشه، هم به فر احتیاجی نداشته باشه. از همه مهمتر در عرض 5 دقیقه هم حاضر بشه. بریم که با هم یاد بگیریم. تو مرحله اول احتیاج داریم به رشته شعریه. من اینجا از 2 تا بسته رشته شعریه 150 گرمی استفاده کردم. حسابی ریزش کردم. بعد از اینکه رشته‌های شعریه رو خورد کردیم 100 گرم کره رو داخل تابه مورد نظرتون بریزید و اجازه بدید که کره آب بشه. بعد از اینکه کره آب شد رشته‌های شعریه که حسابی خوردشون کردیم و بهش اضافه می‌کنیم. 4-5 دقیقه با حرارت ملایم تفتش میدیم. یه نکته‌ای که اینجا بهتون بگم این هستش که هر چقدر رشته‌های شعریه‌تون ریزتر باشه بافت شیرینیتون جذابتر میشه. بس پیشنهادم به شما اینه که حتما داخل بلندر خوردش کنید. بعد از اینکه 4-5 دقیقه تفت دادیم 200 گرم شیر عسلی رو که داخل خونه خودم درست کردم رو بهش اضافه میکنم. اینم حتما آموزشش رو داخل پیج میذارم. یک مقدار بهش زعفرون اضافه میکنم و 1 قاشق چای خوری هم پودر هل. حالا فقط در حدی که این مواد با هم دیگه ترکیب بشن تفتش میدم. حدوداً 1 دقیقه طول میکشه و باقلوای شعریه ما حاضره. ببینید در نهایت به این باف میرسه. میریم که باقلواهامون رو قالب بزنیم. شما از هر قالبی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. من اینجا از این 2 مدل قالب استفاده کردم. زیرش رو چرب کردم، 1 مقدار پسته خورد شده داخلش ریختم و به همین راحتی که میبینید باقلوای شعریه رو داخل قالب ها فیکسش میکنم. تا من این باقلوای خوشمزه‌مون رو قالب میزنم شما اگه منو ساب ندارید ساب کنید، لایک کنید اگه این ویدیو رو دوست داشتید و برام کامنت بذارید. بعد از اینکه همه باقلواهامون رو قالب زدیم میذاریمش داخل یخچال به مدت نیم ساعت بمونه که کاملا خودش رو بگیره. بعد از نیم ساعت از داخل یخچال درش آوردم و به همین راحتی که میبینید از داخل قالب در میاد و همینقدر خوشگل و خوشمزه و راحت باقلوای شعریه‌مون حاضر شد. این قالب من چون وسطش خالی بود برای اینکه داخلش رو پر کنم یه مقدار از شکلات آب شده استفاده کردم. یه سس جذاب هم از ترکیب شیر عسلی و پسته درست کردم که برای وسطش به این حالت که میبینید استفاده کردم که خیلی خیلی خوشمزه و باحال شد. و در نهایت باقلواهای خوشگل و خوشمزه ما در عرض نیم ساعت حاضر شدن. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید، درستش کنید، کنار خانواده نوش جان کنید و لذتش رو ببرید.